از هنگامی که به دنیا آمدم گوشم را با کلمه پرچم وطن پر کردن و همیشه به من آموختن که باید به شهید شدن و به شهادت رسیدن افتخار کرد و هرگز کسی به من نگفت که چرا کشتن به خاطر دزدی یک گناه بزرگ است، در حالی که کشتن در لباس سربازی باعث افتخار. قسمتی از کتاب زندگی جنگ و دیگر هیچ رو براتون خوندم. توی این ویدیو می‌خوایم این کتاب که نوشته خانم اوریانا فلاچی رو براتون معرفی کنیم. خانم اوریانا فلاچی خبرنگار جنگ‌ها و انقلاب‌ها بوده و توی جنگ ویتنام و تظاهرات دانشجویان مکزیک حضور داشته و تجربیاتش توی این دوتا واقعه رو به صورت رمان درآورده. از اونجایی که برای درک بهتر کتاب لازم اتفاقی که پشت این کتاب دونسته بشه، یکم درباره جنگ ویتنام و تظاهرات دانشجویان توی مکزیک صحبت می‌کنیم. فایل صوتی این کتاب توی کانال تلگرامی نیمکت هست، لینکش رو توی قسمت توضیحات قرار میدم، امیدوارم که گوش بدید. فقط یه چیز خیلی جالب بگم قبل از اینکه درباره جنگ ویتنام صحبت کنیم، این که خانم فلاچی هم توی گفتیم خبرنگار بوده، با خیلی از شخصیت‌های مهم قرن 20 صحبت کرده. قبل و بعد انقلاب هم با محمد رضا شاه پهلوی و آقای خمینی صحبت کرده که من توی قسمت بعدی ویدیو که میخوام زندگی نامه خانم فلاچی رو بگم، قسمت‌های از این دوتا مسابقه که خیلی جالبم هست رو براتون خواهم خوند. بریم سراغ جنگ ویتنام. همونطور که همه میدونیم آمریکا بعد از 2 جنگ جهانی که پیروز ازش بیرون اومد تبدیل به ابرقدرت شد و منجی جهان شد. بعد از جنگ جهانی دوم که جنگ سرد شروع شد، جهان به 2 بلوک شرق و غرب تقسیم شد و آمریکا همه تلاشش رو میکرد تا کشورها تو دامن کمونیست نیفتن. به خاطر همین به ویتنام حمله کرد و بعد از 20 سال با فرستادن 1 میلیون سرباز به ویتنام شکست خورد و از ویتنام خارج شد. اما داستان ویتنام چی بود؟ ویتنام همیشه تو طول تاریخ مستعمره بوده و توی قرن 20 هم مستعمره فرانسه بود. با باب شدن ایدئولوژی کمونیست توی جهان و آشنا شدن دانشجوهای ویتنامی با این ایدئولوژی، کم کم صداهای آزادی خواهی توی دهه 1930 توی ویتنام شنیده شد. با شروع جنگ جهانی دوم توی سال 1939 ژاپن به ویتنام حمله کرد و ویتنام رو از چنگ فرانسوی‌ها درآورد. با اشغال شدن ویتنام توسط ژاپن، فردی به اسم هوشیمین یک گروه چریک به اسم ویدمین رو تشکیل داد تا با اشغال ژاپنیا مقابله بکنه. تو سال 1941 ژاپن به پیر هاربر توی هاوایی حمله دریایی و هوایی کرد و آمریکا رو مصمم کرد که وارد جنگ جهانی دوم بشه. آمریکا که از ژاپن زخم خورده بود، به هوشیمین سلاح داد که توی ویتنام با ژاپن بجنگه. رابطه هوشیمین و آمریکا خوب بود تا موقعی که جنگ جهانی دوم تموم شد. جهان به 2 بلوک شرق و غرب تقسیم شد و جنگ سرد شروع شد و فرانسه به این فکر افتاد که دوباره ویتنامو که قبلا مستعمرش بوده تحت استعمار خودش در بیاره. اما این بار شوروی و چین به خاطر همون مسئله جنگ سرد پشت هوشیمین در اومدن و ازش حمایت کردن و همین باعث شد که هوشیمین به سمت کمونیستا متمایل بشه. از طرف دیگه آمریکا از فرانسه حمایت کرد و این رسما باعث دشمنی هوشیمین و آمریکایی‌ها شد. فرانسه توی ویتنام 9 سال جنگید اما شکست خورد و تو سال 1954 از ویتنام خارج شد. اما ویتنام مثل کره به 2 قسمت شمالی و جنوبی تقسیم شد. از ویتنام شمالی کمونیستا و از ویتنام جنوبی آمریکایی‌ها حمایت می‌کردن. شمالی‌ها که حالا اسمشون ویت کوینگ بود شروع به حمله‌های چریکی به جنوب می‌کردن و آمریکا از ترس اینکه کل ویتنام کمونیستی نشه و به صورت دومینویی به کشورهای اطرافش انتقال پیدا نکنه با ویتنام وارد جنگ شد. این اتفاق در زمان رئیس جمهور کندی اتفاق افتاد. کندی اول به صورت جدی نیروی نظامی توی ویتنام پیاده نکرد و یه سری مستشارای نظامی فقط فرستاد. ترور رئیس جمهور ویتنام جنوبی، ترور رئیس جمهور کندی و حمله به 2 کشتی جنگی آمریکایی آمریکا رو مصمم کرد واسه حفظ آبروش هم که شده دخالت نظامی کنه. و جانسون که معاون اول کندی بود و الان با مرگ کندی رئیس جمهور شده بود به صورت جدی وارد جنگ شد. آمریکا اول با بمبارون مناطق استراتژیک ویتنام شمالی شروع کرد و اونجا رو بمبارون‌های سنگینی می‌کرد اما پیروزی نصیبش نشد تا اینکه تو سال 1965 بعد از 10 سال از اولین اقدامش توی ویتنام مجبور شد که نیروی نظامی اونجا پیاده بکنه. ویتنام یه منطقه استوایی پر از جنگل‌های انبوه و پوشش گیاهی عجیبه و ویتنامیا به خوبی با کشورشون آشنا بودن.
اما آمریکایی‌ها نه. از طرف دیگه دو طرف انگیزه‌های متفاوتی داشتن و انگیزه ویتنامی‌ها این وسط خیلی قوی‌تر بود. ویتنامی‌ها تو خاک خودشون برای استقلالی می‌جنگیدن که هیچ وقت نداشتن، اما آمریکایی‌ها هزاران کیلومتر اونورتر برای مبارزه با کمونیسم می‌جنگیدن. همین باعث شده بود که آمریکا دستاورد خیلی زیادی توی جنگ نداشته باشه. با فرسایشی شدن جنگ و دستاوردهای ضعیف آمریکا، کم کم جامعه آمریکا که در ابتدا موافق جنگ بود، مخالف جنگ شد. افراد سرشناسی مثل محمد علی کلی، مارتین لوتر کینگ، جان لنون و همسرش یوکوان، مارلون براندو، جین ماندا و داستین هافمن علیه جنگ شروع به تبلیغ کردن. تو سال 1968 نیم میلیون سرباز آمریکایی توی ویتنام بود، اما آمریکا حتی به پیروزی نزدیک هم نبود. تو همین سال، یعنی سال 1968، اتفاقی توی آمریکا افتاد که اوضاع پیچیده کرد. مارتین لوتر کینگ رهبر جنبش‌های آزادیخواهی سیاه‌پوستا ترور شد. رابرت اف کندی، برادر جان اف کندی که نامزد ریاست جمهوری شده بود و قول اتمام جنگ رو داده بود، اون هم ترور شد و رئیس جمهور جانسون هم گفته بود که دیگه نمیخواد نامزد ریاست جمهوری بشه و تمرکزش روی پایان جنگ و صلحه. خلاصه حسابی اوضاع توی آمریکا به هم ریخته بود و همه دنبال صلح بودن. اما این وسط ریچارد نیکسون که نامزد ریاست جمهوری بود، جنوبی‌ها رو راضی کرده بود که صلح نکنن. علتش این بود که خب آمریکا ابرقدرت جهان بود و اینکه شکست رو بپذیره و با خفت از جنگ خارج بشه تقریبا برای کسی قابل پذیرش نبود. نیکسون میخواستش که وقتی رئیس جمهور شد از جنگ خارج بشه، اما جنگ رو تمام نکنه و همچنان برای جنوبی‌ها سلاح بفرسته تا اونا خودشون با هم بجنگن. اما اوضاع اونطوری که جانسون برنامه ریزی کرده بود پیش نرفت و از سال 1968 تا سال 1973 آمریکا قربانی‌های خیلی زیادی توی ویتنام داد. در نهایت توی سال 1973 آمریکا قبول کرد که شکست رو بپذیره و از جنگ خارج بشه و یه قرارداد صلحی بین آمریکا و ویت کنگا بسته شد. اما جنگ تمام نشد و همچنان جنگ بین شمالی‌ها و جنوبی‌ها ادامه داشت تا اینکه تو سال 1975، 2 سال بعد از امضای قرارداد صلح بین آمریکا و ویت کنگا، شمالی‌ها یه حمله خیلی گسترده‌ای به جنوب کردن و کل جنوب رو گرفتن و بعد از 20 سال جنگ ویتنام تموم شد و جمهوری سوسیالیستی ویتنام تشکیل شد. خانم اوریانا فلاچی که برای مجله ال یوروپیا کار میکرد، تو سال 1968 برای پوشش اخبار جنگ به ویتنام رفت و تو سال 1969 کتاب Nothing So Be It که به فارسی زندگی، جنگ و دیگر هیچ ترجمه شده رو نوشت. این کتاب توسط خانم لیلی گلستان به فارسی ترجمه شده. قهرمان کتاب خود خانم فلاچیه که هم نویسنده است و هم راوی داستانه. داستان به صورت اول شخص روایت میشه. قصه اینجوری شروع میشه که خانم فلاچی در حال اعزام شدن به ویتنامه که خواهر کوچیکترش الیزابتا یه سوالی ازش میپرسه که زندگی چیه؟ و خانم فلاچی جواب میده که زندگی زمانی بین 2 لحظه است، لحظه‌ای که به دنیا میایی و لحظه‌ای که میمیری. اما این پاسخ برای خود راوی هم قانع کننده نبود و در طول سفر 1 سالش توی ویتنام مداوم به این سوال فکر میکرده. راوی وارد سایگون، پایتخت ویتنام جنوبی میشه و ماجرا آغاز میشه. راوی که یه خبرنگاره شروع به مصاحبه کردن با انسان‌های مختلف میکنه تا بتونه به سوالی که توی ذهن خودش هم هست جواب بده. با قهرمانای جنگی، سربازای جبهه آزادی بخش ملی، با سربازای آمریکایی که توی کشتارها شرکت کردن، با ویت کنگا، دیکتاتورها، ژنرال‌ها و سربازای ساده صحبت میکنه و یادداشت‌های دقیقی رو برمی‌داره. حتی از دفترچه خاطرات 2 ویت کنگی که کشته شدن هم چشم پوشی نمی‌کنه و از همه افراد یک سوال ثابت رو میپرسه که چرا جنگ رو انتخاب کردی؟ از همون اول کتاب میشه فهمید که راوی قصد محکوم کردن آمریکا توی حمله به ویتنام داره و جالبه که خود آمریکایی‌ها هم بعدا اعلام کردن که حمله به ویتنام یکی از بزرگترین اشتباه‌های آمریکا بوده. راوی در مورد این موضوع تو کتاب میگه که هیچ جای دیگر غیر از ویتنام نمیتوانست به من بهتر ثابت کند که برای قاتل شدن لازم نیست نازی بود و به نام دموکراسی، آزادیخواهی و محبت هم میتوان به همان اندازه که به نام رایش بزرگ قتل عام کردی آدم بکشی. کل کتاب روایت جنگ و ناعادلانه بودن جنگ. من نسخه صوتی این کتابو گوش دادم، همون نسخه صوتی که توی کانال تلگرام قرار دادم. ویژگی که این نسخه صوتی داشت این بود که گوینده خودش جاهایی که احساسات شدیدی رو تجربه میکنه، یعنی جاهایی که واقعا در مورد
ناعادلانه بودن و زشتی جنگ صحبت میشه خودش گریه میکنه و با بغض روایت میکنه و خب همین باعث شد که من هم یه جایی گریه کنم و مسلما شما هم که اگر این نسخه صوتی رو گوش بدید همراه با گوینده کتاب گریه خواهید کرد. صحنه‌هایی از کودکایی که با اجساد بازی میکنن، گورهای دست جمعی، خودسوزی بودایی در اعتراض به جنگ و بمبارون‌های پشت هم ویتنام شمالی توسط آمریکایی‌ها به زیبایی هرچه تمام‌تر توسط راوی شرح داده شده و واقعاً به خوبی تونسته احساسات خواننده رو درگیر کنه و تنفرش نسبت به جنگ رو برانگیزه. کار دیگه که راوی خیلی قشنگ توی کتاب انجام داده پرسیدن سوالات فلسفی وسط وقایع جنگیه. سوالای درباره فلسفه وجودی انسان و سوالات فلسفی دیگه که شاید انسان توی این فضای جنگ زده بیشتر بهش فکر بکنه. با خوندن این کتاب متوجه میشین که به حق خانم فالاچی آدم خیلی شجاعی بوده و تو ویتنام تا چند قدمی مرگ هم پیش رفته. وقتی بعد از 1 سال راوی به محل زندگی خودش برمیگرده برای سوالی که خواهرش ازش پرسیده بود یک جوابی داشته. زندگی حکم اعدام است و دقیقاً به این دلیل که محکوم به مرگ هستیم باید آن را به طور کامل زندگی کنیم. بدون اتلاف یک لحظه، بدون اینکه لحظه‌ای به خواب برویم، بدون ترس از اشتباه کردن و شکست خوردن آن را پر کنیم. باید بدانیم که ما انسان هستیم، نه فرشته ایم و نه حیوان. ما فقط انسانیم. راوی از ویتنام برمیگرده و تو سال 1968 عازم مکزیک میشه، اما دیگه تو مکزیک اندازه ویتنام شانس نمیاره و 3 گلوله میخوره و زخمی میشه. اما به صورت معجزه‌آسایی توسط دوستش نجات داده میشه. قبل از اینکه قسمت مکزیکو بگیم لازمه یه چند تا توضیح بدیم. اینکه تو سال 1968 چند تا اتفاق توی آمریکا در حال جریان بوده. یکیش مخالفت‌های مدنی به رهبری مارتین لوتر کینگ بوده که ما تو ویدیو مخالفت‌های مدنی یه چندش رو گفتیم، اگه دوست دارید میتونید به اون مراجعه بکنید. در این حال هم یه المپیک تابستانی توی مکزیک در حال برگزار شدن بود که خیلی از سیاه‌پوستای آمریکایی به خاطر همین مخالفت مدنی المپیکو تحریم کرده بودن. اونایی هم که شرکت کرده بودن یه بخشیشون حرکت‌های نمادینی انجام داده بودن که در جای خودش بسیار قابل تحسینه. خلاصه در همون حینی که توی ویتنام جنگ بود و توی آمریکا مخالفت‌های مدنی انجام میشد، توی مکزیک یک تظاهراتی در حال شکل گرفتن بود. علتش این بود که وضعیت اقتصادی مکزیک تو اون زمان اصلا خوب نبود و مردم فشار اقتصادی خیلی زیادی رو تحمل می‌کردن و از طرف دیگه با سرکوبای دولت مواجه بودن و دولت هر گونه اتحادیه‌ای که برای پیگیری وضعیت معیشتی خودش تشکیل می‌شد و به شدت سرکوب می‌کرد. المپیک سال 1968 هم یه هزینه خیلی زیادی برای مکزیک داشت و این هزینه مسلماً روی دوش مردم اون کشور بود، اما یه راهی بود برای اینکه مردم بتونن صدای خودشون رو به گوش همه جهان برسونن. واسه همین توی 2 اکتبر سال 1968 قرار بود که یه راهپیمایی مسالمت‌آمیز توی میدون 3 فرهنگ مکزیکو سیتی برگزار بشه. اما قبلش سربازا و نیروهای پلیس توی ساختمان‌های اطراف کمین کرده بودن و با جمع شدن دانشجوها و یه بخشی از مردم اونها رو به رگبار بستن. علاوه بر کسایی که توی راهپیمایی مسالمت آمیز بودن، سربازا و پلیس به رهگذرا، کسایی که در حال تماشا بودن و حتی خبرنگارا هم شلیک میکنن که اوریانا فلاچی هم یکی از اونا بوده. بعد از اتمام کشتار بعضی از جنازه ها رو با آمبولانس جابجا میکنن و اکثرشون رو هم که بینشون افراد زنده بودن با کامیون های نظامی به جای نامعلومی میبرن. به گفته شاهدای عینی سربازا و نیروهای پلیس دانش آموزا و دانشجوها رو لخت میکردن و اونا رو کتک میزدن. اسناد مربوط به این کشتار تا سالها مخفی بود، تا اینکه تو سال 2001 33 سال بعد از کشتار رئیس جمهور مکزیک آقای فاکس دستور تحقیق داد و تو سال 2006 رئیس جمهور سابق لوئیس آچورا به اتهام نسل‌کشی دستگیر شد، اما تو سال 2009 تو دادگاه تجدید نظر تبرئه شد. قسمت دوم کتاب درباره این تظاهرات، همونطوری که گفتی خانم فلاچی توی این تظاهرات به اندازه ویتنام شانس نمیاره و 3 گلوله میخوره. سربازی موهاشو میگیره و کشون اونو تا طبقه پایین میبره و بین جنازه ها میندازتش و شانسی که خانم فلاچی میاره اینه که یکی از دوستاش که اون هم خبرنگار بوده خانم فلاچی رو در بین جنازه ها میبینه و اون رو نجاتش میده و واقعا یه نجات معجزه آسا داشته.
قسمت دوم کتاب که نسبت به قسمت اول خیلی کوتاه‌تره، این قتل عامو شرح میده. امیدوارم این کتابو گوش بدید و لذت ببرید. ترجمه فارسی این کتابم که توسط خانم لیلی گلستان انجام شده خب فوق‌العاده است. اینجا کانال یوتیوب نیمکت، ما تو این کانال کتاب معرفی میکنیم، حوادث تاریخی پشت اون رو به صورت خلاصه میگیم و لینک فایل صوتی کتاب رو اگر موجود داشته باشیم توی کانال تلگرامیمون قرار میدیم. اگر انتقادی، پیشنهادی نسبت به کانال دارید و کتابی اگر دوست دارید که معرفی بشه توی کانال، حتما توی کامنت ها بهمون بگید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.